بعد از اونه که با شوهر شما این گونه اتفاق افتاد حالا چگونه زندگی رو پیش میبرید؟ 3 فرزند خردسال دارم. خیلی مشکل، خیلی چیکار کنیم؟ نصیب تقدیر. فرزندانتون مکتب میخونن، باغچه میرون، چند ساله هستن؟ فرزند کلونی هم سال آینده مکتب میرود. دخترچه خردیم 8 ماه 9 ماه میشد، نصیب خدا خواهد. نبالغم. خرج زندگیتون از کدام حساب حالا پیدا میکنید وقتی که اون کس نیستن؟ در تامین مادرم هستم. یک برادر دارم در خانه همون هستم. تامین هم از روزگار در دست سر همونم. اون وقت در کجا زندگی میکردی؟ یک جا؟ تا اون وقت در خانه ما از شهر کمتر دورتر است. باغچه رفتن آمدن کمتر مشکل است. بعد مادرم نمیخوام که من با کودکان تنها باشم. برای همین واسه در خونه مادرم زندگی دارم. البته تامین 3 فرزند البته خرج دارد، باغچه هم خرج دارد. از کدام حساب تامین میکنید خرج کودکانتان را؟ دشوار است، خیلی چیکار کنم؟ دشوار است. هم پدر هستم هم مادر هستم. مشکل است البته. فرزند کلانتان باید مکتب رود. آیا احساس علاقه میکند که پدرشون نیست یا احساس میشود؟ هر وقت میپرسن و فکر میکنن پدرشون در روسیه است. نمیدونن تا حال که دوایی هستن. خیلی خوردی رو میبرن میبینن. کلونا که شده است. میفهمند علاقه. یعنی تو به حال نمیدوند که؟ نه فرزندانم نمیدونم. خب شما میشود که خبر میگیرید در مقدار که هر یک 15 روز خبر میگیریم. در یک هفته 2 بار خوراک میبریم. وقت ملاقات نیم ساعت 25 دقیقه وقت میتونم برای گپ زنیم. سلامتیشون خوب، همه طرفه خیلی وای میکنن. خیلی محبس است. درست است. آیا خودتون هم یکانجا کار میکنید بجز از؟ کار میکردم، این حال در رخصتی هستم. آینده میبینیم چی میشود. امید داریم. این مدت هایی که مثلا نیستند آیا از یگان جانب کمک میرسد به شما مثلا از جهت مادی باشد؟ نه من از یگان جا کمک هم نگرفتم. حتی تلفنی به من وای نکردم. این کارو وای داریم. یک بار فکر میکردید؟ من در گوشه خیالاتون نه من تصور نمیکردم که تو این درجه. نمیدونم چه شد چه کار کرد. برای شما بسیار ناگهانی بود؟ ناگهانی البته ناگهانی بود. زیاد می اومدن برای یا کمکی حقوقی؟ از دیگر نوعی می اومدن، شب می ایستادن. خب هر چند که می گفتم خیلی مهمان است. عطای خدا است، من وای پدر نمیتونستم. بسیار مهمان می اومد خانم، یعنی روز جای وقت استراحت نداشت. می اومدن خیلی نگفتن نمیتونست. من هر چند که می گفتم گپ منو گوش نمیکرد. من به همین روزا رسید. یعنی بعضی از همون نفران با همون نفران بود در بیرون میبینم سلام علیک میکنم گویا که یگان کار نشده است. همشون می اومدن در همجه می ایستادن. شبشون روز میکردن، هفته هاش کتی می ایستادن. خیلی مهمون توی خدا از ما یگان گپ وای کردن نمیتونستم. خیلی به این روز رسیدیم. نمیدونم قسمت